فاطمه زهرا سلام الله علیها یک زن اسلامی است، زن در بالاترین طراز زن اسلامی، یعنی در حد یک رهبر. اما همین زنی که می توانست پیغمبر باشد از لحاظ فضائل و مناقب و حد وجودی، همین زن مادری می کند، همسری می کند، خانه‌داری می کند. ببینید اینا رو باید فهمید. فاطمه زهرا با اون شأن و با اون رتبه و با اون مقام و با اون عظمت یک خانم خانه‌داره. این تحقیر او نیست، او که قابل تحقیر نیست. با اون عظمت، مگر این عظمت رو میشه کوچک شمرد؟ این عظمت به جای خود محفوظ است، اما همین عظمت یکی از شؤونش، یکی از مشاغلش عبارت است از همسر بودن یا مادر بودن و خانه‌داری کردن.